راهی هایی که برای مشکل مردم سالاری و نقش احزاب در پیشنهاد شده است، اولین راهها این است که یک ترکیبی برسیم از مردم سالاری بر اصل انتخاب و مردم سالاری بر اصل مشارکت. یک مطلب رو میگویم که این واقعیت است، اون این که در واقع مردم سالاری یک نظام است که در اینجا واحدهایی که به شیوه استبدادی امور رو اداره می کنند فعالیت دارند، یک نوع تقسیم قدرت به اینا. مثلا در جامعه فرانسوی مردم سالاری است، دموکراسی است، مردم میان و انتخاب می کنند و ولی اعضایی که نماینده معرفی میکنند و جامعه اینا به شیوه دموکراسی اداره نمیشه. همینطور کارگاه‌های خصوصی و غیر خصوصی، مثلا یک صنعتی یک شرکتی اونجا مدیر مطلقه امر داره میکنه که نه اجاره میکنه و دستوراتش بیچون چرا اجرا میشه و این اون بیماری به اصطلاح ذاتی مردم سالاری های غرب. مارکسیستان میگفتن فقط یک چیز سوریش ولایت عمومی مثلا حاکمیت مردم سوریش، مردم سالاری سالاری سوریش داری مردم رایش رو میدن و دیگر کاری به کار بخوانم داشته باشن کسی بهشون احتمال ندن. اعضا را نظر میکنم و تمام این بنیادهای دیگه هم حتی مثل دانشگاه اونا هم به شیوه استبدادی داره میشه. رئیس دانشگاه دستور میده، دستوراتش اجرا میشه. پس پیشنهاد اینا این است که مردم سالاری بر اصل انتخاب رابطه‌اش با این واحدهای که جامعه بنیادهایی که در جامعه هستن تغییر بده، اونا رو حتی معروض بکنیم واحدها و بنیادهایی که به شیوه مردم سالاری بر اصل اشتراک داره میشوند. این سبب میشه که انتخاب که سلاح یک مردم سالاری و هست انتخاب بیشتر گویای واقعیت و اراده عمومی رو میده تا اینکه مردمی چند چرصد دیده بیان و بگن خب حالا چاره نداریم بین این دسته و اون دسته، به این رای بودیم یا به اون رای بودیم یه رای بودن چهار ما بعدم بیانیم اینکه مثلا آقای رئیس جمهور میزن محبوبیتش آماده زیر 20%، پشیبان میشه من زایی که دادم. خب حالا به چه رفت میگو عمل کنیم میگن کنیم. پس این الان ما میرسیم به این پیشنهاد رو یک بیان کلی در بیانیم به بیانی که قابل تجربه باشه، مثلا به زبان از زبان عام فرید ببریم به زبان تجربه، یعنی بشود گذشت به عمل و دید که در عمل چه. خب اینا میگوین به این که اول معنای سیاست رو باید عوض کن. در حال حاضر سیاست معنایش این است که شما کوششی بکنید به قدرتی برسید و بنابر اون مرامی که حزب دارد اداره کنید. این میباید نه ما باید معنایی به سیاست بدیم که عبارت این سیاست رو عبارت رو بدانیم از هنر یک جنگ در ایجاد روابطی که در اون روابط آدمی از هر فرد از انزوا میبینه. در حال حاضر میده یه فرد یه رای میده دیگه با بقیه هیچ کاری ندارد در اینچ که مربوط به سیاسته و سیاست اصلا در اختیار مردم نیست، اینچ که در اختیار مردم یه دون رای ندارد. نه، ما سیاست رو علاقت از این بدانیم که یک جامعه یک روابطی درست میکنه که در اون روابط هر آدمی از اون انزوایی که در حال حاضر داره میاد بیرون. خب شما میپرسید به چه ترتیب میاد بیرون، به شما جواب میده. یکی اینکه نظم سیاسی به وجود بیاد که در هر فرد بتوانه اگر شکایتی داره بکنه، انتقادی داره بکنه، پیشنهادی داره بکنه و عرض کنم به شما اگر به اصطلاح مخالف خودش رو که در حال حاضر عبارت است از کسی که باقی نیست و مزاحم است و ضد است،
تبدیل بشه به مخالف کسی است که شریک اوست در معرفت. همه جا همه چیز رو نمیدونن، هر کس قسمتی از واقعیت رو میدونه. پس مخالف ما کسی است که بخشی از معرفت نزده اوست، بخشش هم نزده ماست. بله در راه ما میدیم، ولی این مبادله آرا هم میکنیم، و این مبادله آرا و اون که من سلام رو میدارم شکایتم رو انتقادم رو پیشنهادم رو عرضه بکنم، این منو فرد رو از انزوا به زر میبرد. خب دو میگویم به این که بخواهیم ما به اون هدف برسیم که مردم سالاری بر اصل انتفاع همراه بشه با مردم سالاری بر اصل اشتراک مشارکت در نهادهای بنیادهای اجتماعی و اقتصادی و غیره، این راهش این است که ما یک فرهنگ جدید درست کنیم دیگه. خیلی مفاهیم باید عوض کنیم. حالا وقتی میگی اداره در یک کارفرمایی، تو ذهن یارو میاد یک مدیر مقتدری که اوامر و نواهی پیچ و مثال اجرا میشد. اصلا تعریف کارفرمایی در واقع یک مدیریتی است که ریسک قبول میکنه، خطر قبول میکنه و استکار میکنه و پیشنهاد میکنه و درش هم میگذاره. خب این در این مدیریت بقیه بخوان شرکت بکنه، پس یک فرهنگی باید بین اینها تعمیر پیدا کنه. و در حال حاضر اون نظام سرمایه‌داری گرچه در لیبرالیسم خیلی چیزا تخفیف پیدا کرده، مثل این خودستایی ملی زیاد از حد، مثل این که دائم شما جوری گفتن که موسیقی مردم مشتری هم برای سیاست که میخوایی بهشون بفروشید، اینا تخفیف پیدا کرده، ولی از دو نرفته هست. خود اون سرمایه‌داری وجود میشود که اینها محدود میشه. ما باید که تحکیل بکنیم که فرهنگ مردم سالاری و نمیده به مشارکت و مفاهیمی که تو کله های افراد هست تغییر بکنن. خب میگه که دلیلش هم ساده است، اینکه در حال حاضر شما وقتی وارد یک کارخانه میشوید، این محیط فرهنگ مردم سالاری نداره، فرهنگ به اصطلاح استبدادی داره دیگه. آقای کارفرما تقریبا دارای ولایت مطلقه است. حالا ما میگیم تقریبا چون یه مقدار تغییرات شده، یه مقدار قانون اینا محدودیت های درست کرده، ولی اگر قبل از این زمان میخواستیم به این چیز بپردازیم که تقریبا ولایت مطلقه بود. خب در یه محیطی که در یه محیط مثل کارخانه که روابط غیر دموکراتیکه، کارگر کارکنان از کجا بیاموزن مردم سالاری؟ پس باید که به اصطلاح احزاب، مدارس و اون چی که هست در جامعه که کارشون پرداختن به تعلیم و تربیت میشود، اینها اون فرهنگ مردم سالاری به جامعه بیاموزن. و حالا این عبدالتی من کافی نیست، ولی بخشی از پیشنهادهای است که می شود. اون بخواهی اینها به صورت واقعی در بیاد و واقعیت پیدا کنه، می گوید که یک خواهدی را هم باید که به اجرا بگذاریم. ولی صرف یک توصیه هایی می شود که بعد تعلیم و تربیت مردم سالاری، این که مردم یاد بگیرن با هم از راه اشتراک. البته شما بگن که در ایلهای ایران کار اقتصادی همیشه مثلا مردم سالاری در اصل مشارکت هنوز هم اینجوری، یعنی باید با هم نمیشنن، با هم موافقت کنن به اتفاق آرا. اون مجموعه که یه راه گذاره به اتفاق آرا تصمیم میگیرن، اگر اتفاق آرا نباشه کار نمیمونه، نه با هم باید عمل کنن رو راه های سخت و با هم یه لاقشا کنن. این که به اون فرهنگ اونجا هست، گرچه از نظر سیاسی یک نظام درست عکسه اینجاست، اینجا از نظام سیاسی مردم سالاره، داخل این نظام هرچی هست استبداد روابط،
در کارخانه کنم. در ایده های ما و در عرض همون واحده کشاورزی ما روسته های من منطوره به اصطلاح نظام سیه استبدادی این نبنیات ها بیشتر برنست مشارکه نه این که از این چیز ندارم ها چه خیلی این قردی ها میشنن به خود چه خیلی وفاده ها میکنن این سوال میکنن این های اصلا بقیه دنیا نمیدونم به دموکراسی یعنی چه به وقتی همین با این آقای ریزولو ما دعوت کردن جو باقا این دموکراسی رو فرهنگ میخواد و این فرهنگ شما میگید که این مانع آخوندها برطرف میشود مردم سالاری در ایران میشود و فرهنگش تو ایران نیست که اینو چند تا آخوند بنابن و مردم سالاری گفتم آقا جو شما از چی ایران خبر دارید؟ این تاریخ ایرانه های تاریخ میکنم همین الان شما برو توی دره ایرانی قنات بخوا آبی آبیاری شما به اشتراکی نه اشتراکی به معنای چیزی ها میشینم با هم تعاقب میکنن تقسیم کار میکنن هر کس قسمتی از کار میپذیره و مسئولیت داره عقل میکنه تو گفتم بله گفتم من اینو نمیدونم چی میدونستی اینش اینجوریه مثلا جانداری سهم میگیرسه حتی در چیزای میگارو کارخانه های هم که به شکل فرنگی جدید آوردن اونجا اگر بده روی خط قبلی که به اصطلاح مدیر با اعضا یک مثل یه حالت خانوادگی داشته باشن کاراش خوب میچرخه اما اگه بخواد به اصطلاح شیوه شما عمل بکنه اصلا نمیچرخه عکس این که شما دارید ما اونجا داریم ما اونجا استبداد سیاسی داریم و مردم سالاری اقتصادی تو بازار شما میجوره تو بازار شما میجوره شما دارید استبداد اقتصادی و مردم سالاری سیاسی حالا به شما دما بگه که ما فرهنگ دموکراسی نداریم شما دارید گیریم که ما توحید هم میدونیم چیه تا حدودی شما اون هم نمیدونید چیه من برای حالا اینا گفتم برای اینکه در حد توصیه نمانه پس یک قواعدی هم لازم است اون وقتها ها یکیش این است که این سرمایه چیزی که در جامعه به وجود میاد پس نهار این تصمیمات اساسی و اقتصادی مثل سرمایه گذاری ادارهش نامه هاش باید با جامعه باشه یعنی مردم باید در مسئولیت سرمایه گذاری شرکت بکنن برای اونایی که این حرف میزنن میگن علت اینکه الان بحران داره جامعه های لیبرال از اینجاست که در حال حاضر سرمایه گذار کی دست میگیره به نابرابندی ها کنترلش دستی کیه پیش کنه اون نه کنترل نمیشه من هیچی اونها دولت ها هم کنترل میکنم این نگرد های نسد چه کنم درستون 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 که آیا اون سرمایه بیا این کشور یا بگم اون کشور اینا ساعت کار میشن یا اونها ساعت کار میشن این سرمایه چه پیدا کردن حالا که چطور این سرمایه های ملت ها رو ایجاد میکنن چرا ما هر شد دستی ما بیرونه پس باید برگردن به بهار این نظر خب حالا ایران البته به این نظر از نفیه کنیم که این چون هر بیست باب پسند پس خالی از ایراده ایراد چنین است که خودی سرمایه رو میخواه کردی که اینجوری که شما تصمیم گرفتی در شما بمونه سرمایه چیز فرداریست نیرویست هر جا دید تو اونجا سرپشه میده اونجا شما چیزی رو غیر محال کنید نه یعنی جهانی درست بشود که تصمیمات عمومی در سطح اون جهان گرفت و اون سر تصمیم این سرمایه رو بتونه محال کنه چون از جهان نمیتونه خارج بشه جای دیگه نداره بره ولی تا وقتی که میتونه از فرانسه بره به انگلیس خب انگلیس برمیداره چند تا اون امتیاز میده اون آقای سرمایه در میگه بیا اینجا چون من همیتونه هم داره میکنه اون جهان میگه بیا اینجا من به فلان قد در عرض سال میده میده اونجا اون که اون نفت بحرم میبره بالا میده اونجا پس معتقد یک سیاست جهان است همچه نیست که شما تا گفتی ماها رو تصمیم من گرفتی فوری به ماها شما در بیاد میگه خدا خب سرگاه مخانده رو محال کنی از این نیمونم اونجا که شما رو سن محال کنی رفت کرد دست به جای در میشه البته اینم که من گفتم نخواه کنید که همه حقیقت رو میگم این که این جواب دادم حالا از اینکه بخشی از سرمایه ها اساسا این دست دولت هاست بچه مهم مثلا خود داری که کشورهای نفتی است
و اینا راحت میتوانند اینها رو مهار کنند. نمی کنند لازم که کاری با هم بکنند. این قدرت هایی که بعضا هستند اینها چجوری بجا بمونند؟ همین عربستان سعودی که بروز چقدر 340 میلیارد شما بودی؟ در ظرف این چند ساله به امریکا خورنده شوخی نداریم، رقم کوچیکی نیست، 340 میلیارد. پس یکی از پیشنهادشون این بود که این گونه تصمیم گیری ها به مهار جامعه در میاد. یه قاعده، یکی از قاعده هست، قاعده دوم میگه به این که تا وقتی که همه افراد امنیت شکم رو پیدا نکردن، یعنی خورخوابشون تامین نیست و در این وابسته هستن به کسانی که مهار میکنن وسائلی که ما شما بتوانیم کار کنیم و غذا بخوریم، این دموکراسی پشت هواست، پشت میزنده. پس یک راه حل این است که نه، ما بیاییم و بگیم به این که اون چه به حد اقل به زندگی مربوط میشود انسان ها باید در اون مستقل باشن. ما یه فهم کنیم تا جهنم هم طبق قاعده قبلی برمیگرده به این که شما در سطح جهان بتونیم مشکل حل کنیم. اگر نتونی حل کنیم، فرض کنیم شما آمد این گره قوانی رو میزارم بید که این حد اقل به اجتماع بایدین تعمیم شود، از یه فرمش پایشون که بند باشه سرمایه به دلیل میگه قوانین اجتماعی شما پر هزینه است و من با این هزینه ها اینجا نمیدونم. باز من معتقد این است که شما حالا اینا در البته در مسئله اروپا سعی میکنم در سطح اروپا قوانین مشترکی درست کنن که لاغر اینجا در این محدوده سرمایه از این بازی های سر این ملت ها نیاره. ولی لاغر این هم قاعده دوم است که پیشنهاد میکنن. قاعده سوم میگوین که در کارفرمایی ها، شرکت ها، کارخانه ها، به اصطلاح واحد های اقتصادی که بیشتر از یک نفر در اینجا فعالیت میکنن، اینها کارکنان به تدریج روز افزون در اداره اون کارفرمایی ها مشارکت داده بشن تا اینها به اصطلاح هم آموزش مردم سالاری پیدا کنن، هم در این کارفرمایی ها از صورت این بنیادهایی که حالا شده به اصطلاح بنیادهایی که هدف چون است که حداکثر سود به صاحب سرمایه در بیارن و کاری هم ندارن که شما اون چه تولید میکنن مفید مضر ضرر میزنه نفع میرسونه پول میخوان تبدیل بشوند به یک کارفرمایی هایی که به نیازهای مردم جواب میدن و خود چرا یه محیط هایی هستن، محیط های طبیعتی. همین قاعده. قاعده چهارم این است که فرد در برابر دولت تنها نمونه. همین دیشب بود پریشب بود راجع به دوگل برنامه داشت تلویزیون میگفت به این که ایرادی که میگرفتن به او مخالفانش، میگفتن که این فرد رو الان در برابر دولت تنها کرده و اینکه اون تمام اون بنیادهای مثل سندیکاها و غیره غیره و حتی پارلمان رو نقش اینقدر ضعیف کرده که عملا اینها دیگه نقش جدی ندارن در امور و اینه که گاهی ناچار جامعه به صورت یک حرکت خودجوش و عصیانی باید که وارد عمل بشود، مثل دانشجویان، مثل نیمار دیگر بود که رویشتن بیرون اینا جزدن همین دو تاسیگه. نه اینا باید نقش پیدا کنن به جوری که بتونن دو خودت دولت رو مهار کنن و در قانون مجالس قانون گذاری به اینها به عنوان کارشناس اینها رو بپذیرن و نظرهاشون رو رعایت بکنن، حتی در سنا چرا نه به اینها حق عضویت بدن که در اونجا عملا نقشی پیدا کنن در تشکیل قوانین و لوایح. قاعده پنجم این است که ترکیب کار رو باید تغییر داد. الان طرف میده کارگر سر کار 6 ساعت 7 ساعت 8 ساعت کار میکنه، کار ردی یا هر کاری که داره اونجا دفتری یا فنی، خب دارم یه میده خستگی در کنه تفریحات کنم به خیارش دست خودش نیست قادرم. خب این ترکیب رو باید عوض کرد.
از مقدار کار تولیدمون که یدی و اینها کار تا او براش امکان بمانه در بخشی از ساعات زندگیشو به تعلیم و تربیت خودش ببردازه و به شرکت در خیر و شر امور یعنی امور سیاسی. خب تازه اینم بخواد این قاعده رو عمل بکنن باید کلی این نظام تحریات و بقیه چیزا رو عوض بکنن، چون الان تمام اینا سازمان دادن به اینکه از هر زمینه ای هست این از اکثر سود به دست بیاد. مسئلهش این نیست که این چیزی که الان تو تلویزیون پخش میکنی و این فیلمی که میسازد یا این همه موزه که میگذارد این موزه رو برای اصلاف آدمی مفیده، موجب خستگی بیشتر انسان میشود، به عکس موجب اصلاح آرازه. این هم مسئلهش نیست، مسئلهش اینه که چقدر پول در میاره و چقدر میشه طرف رو از این برد به مصرف که بی هرچی داره بده. اگر رو شما تنظیم نکنید خب فرق کنید که ساعت کاری کردی 4 ساعت، کی میگه که این حاضر 2 ساعت رو برمیاره داره در امور سیاسی رو داره؟ گفتم این چیزا هست، ولی خب تازه خود اون اگر واقعا کار سیاسی ارزش بشه مثل 30 سال پیش در همین اروپا، کسی هم ولی نمی کنه این کارها رو بره به چیزای جیبای عزیز قریبی رو به عنوان موزیک گوش بده. من خواست که به اندازه معین می کنه دیگه، همون رو گوش میده همون نگوش میده چه ده. حالا بعد یه قاعده اینو این پنجم بود برشه چیشم می گوید که قاعدهش چیشم این که در حال حاضر چپ اروپایی همه چیزی که میخواست از طریق دولت به اصطلاح سازمان بده، میگه که آقا این سرمایه‌دار دنبال منافعشه، میگه از طریق دولت همبستگیشو با پرشای فقیر جامعه جذب میکنن، ناگزیرش میکنن به اینکه بخشی از درآمدهاشو منتقل کنه به جامعه فقیر و نشد اینکه چپ مرده و حلش این بود و حلش هم الان بی‌نتیجه شده. توی انگلستان که مادر بیمه اجتماعی بود خانم تاچر آمد زد دیدنش خود این که این خانم با حکومت رسید دلیل اینکه چپ مرد و حل او شکست کن. پس همبستگی رو از یه طریق دیگه ای باید پیش برد، از طریق قدرت نمیشود به هم بستگی داشت. از چه طریق میشود؟ میگوید از این طریق و دورتر باز به این تفصیل میدید که اگر شما هدف رو هدف مبارزه سیاسی رو از آزادی بر میداشتی میداشتی سیاسی قدرت میداشتی آزادی، هر این مسئولت ها پیش نمی آمد، چپ هم به این بنبستی که الان هست نمیرسید، همین دورتر نمیرسید. این اگر ششون بود قاعده هفته در حال حاضر میگه اول که حزب درست شد مثل اول که کلیسا به وجود آمد، کلیسا یعنی جامعه مسیحی، یواش یواش نمایندگی جامعه مسیحی از اون چند گفت من نماینده خدا هستم و ارباب جامعه مسیحی ارباب او هستم و اسلام ولایت مطلقه دارم بر این انسان از مسیحی و غیر مسیحی و از آسمان و زمین. در حال گذشته کلیسا که روز اول تأسیس شد کلیسا این بود و کلیسا در قرون وسطی پیدا شد درست شد ولایت مطلقه بر همین مردم. حزبم همینجور حزب روز اول نماینده قشری طبقه جامعه حالا بعدا نماینده مردم بود، حالا یواش یواش نماینده قدرت شده. الان میبینه چی پیشنهاد کنه که او رو به قدرت میرسانه، نه چه پیشنهاد کنه که واقعیت حقیقت دارد. چون از بخواد که واقعیت حقیقت دارد دیگه میبینه تصویر مردم از این 5% هم بهش آیم. خب اینه که این میاد میگه من میام این کارا رو برات میکنم، حالا میاد و میزنه زیر حرفاشی کدوم کارا هم نمی کنه. اوی که میاد میگه بخ من میام 10 برابر بهتر از اون میکنم، اون هم میدونه که بیاد دروغ داره میگه به مردم ولی هر دو میگه. پس میباید رابطه حس و جامعه رو مهار کرد جوری که این دائم نمایندگی مردم رو داشته باشه نه نمایندگی قدرت رو.
و میگوید که الان این فسادی که در غرب پیدا شده دقیقا نتیجه این است که به اصطلاح احزاب نمایندگی مردم رو از دست دادن، بیشتر شدن نماینده قدرت و عبارت از گروه از نخبه ها که جامعه در هر چند یه دفعه بین اینا باید انتخاب بکنه. اینا میان به اون جامعه میگن ما این اگر آمدیم اینا رو میکنه، اونم نمیان اینا رو میکنن، مردم هم میگن خب تو برو اون بیا اون برو اون بیا. این حد اکثری که برای مردم مونده این کنترله که جای اینا رو اینه به اون بده، بیشتر از این هم نیست، چون چیز دیگه هم وجود نداره که اون بیاره جایگزین، اصلا بگه هیچ کدوم نباشید مثلا یه بحث جدید بیاد. مگر اینکه انقلابی رخ بده، یه گروه های برن یه گروه های جدید بیان سر جایی. حالا هفتم، این هشتم، در جامعه حتی مردور باید که جبر نر رو سبب کرد، به جوری که برخورد های قهرانی از بین برقم و جای خودشون رو بدن به برخورد های سالمی که موجب بخت مشترکات می شود. می گویند که در حال حاضر شما همین فرانسه رو نگاه کنید، البته اون وقتی این طرف می نوشته این حکومت آیشی را نمیده، ولی اما مثالی که می زنه ایمن صادق با وضعیته. ایشون دور اول چند درصد رای آورده؟ 20 تا تازه شرکت کنندگان نه از جامعه فرانسه، قد نماندی یک انجامه رعی دهندگان است نه تازه جامعه فرانسه. خب دور دوم چقدر رعی آورده؟ 53 تا از رعی دهندگان که مثلا 80 درصد رعی دادن میشه 40 درصد. خب این نماینده عقلی از جامعه فرانسه است، بر اکثریت حکومت میکنه. خب دموکراسی هر سود را خواهده در حالی که اکثریت در اقلیت حکومت کنه. چطور شده که در تمام دموکراسی های غربی دیگه از اکثریت فقط اسم بی محتوی مونده، برای که همه جا اقلیت ها حکومت میکنن. حالا اون اصلا که انتخاب میشد بنام همین بودا، شب هم اگر محاکم میشد بنام همین وضع داشت. میگه علتش این است که اشتراکات کم شده در جامعه های اروپایی و جامعه های دموکراسی، به لحاظه که اون روابط تخاصم متخاصم احزاب برای مشتریاشون از دست ندهن، به جایی که بنشینند و مبادله معلومات بکنن، در اونجایی که حقه بپذیرن، در اونجایی که حقه بحث کنن، به جایی که جامعه دائم در این حرکت باشه به اشتراک برسن روی خط این که نه نگون مشتری از دست بودن، سخت به هم میتازن. حتی دو تا از یه هست توی همین انتخابات ریاست جمهوری اقدام ما روی هست بودن، اول آخر همه گفتن برای اینکه به اصطلاح از هم بکاهن. نتیجه این که نیست و اشتراکات هی کم شده، حتی در درون یه هست بوی هم واقعا پای دعوا پیش بیا میبینید چندین دستن. خب با این ترتیب دیگه مردم سالاری برای اصلا مشارکت پیشکش همین وقت انتخاب هم لنگ شده دیگه، الان شده در اینا حکومت های اقلیت ها. خیلی خب، پس اون این هم یک راه علی این یک چیزی که میگوید به اصطلاح اشتراک باد. حالا صادق یک چیزی بود اینجا به اصطلاح فسفاسی بود روی رو. حالا مرتبز اون هم در 15 سال اون هم تحتیب کرده، گرچه اون هم برخور بود، ولی خب جریانی برقرار میکرد، فکر تو جامعه میچرخه. اما الان در واقع هیچ فکری تو جامعه نمیچرخه و مردم سالاری که فکر توش نچرخه، تو مردم نچرخه، یک مردم چیزی است که مثلا مثل شکل بی محتواست، بی هیجان و بی حرکت جدی نیست. به همین دلیل مثلا قاعده آخری چندم شهرستون به هم ایجاد جریان اندیشه است در جامعه، میگوید به اینکه اون وجدان عمومی بنا میجوید از اینکه روابط قهرآمیز و برخوردهای تخریبی رو تبدیل کنیم به برخوردهای سازنده که اشتراکات زیاد بکنه، و این سبب میشود که دائم جریان اندیشه در جامعه قدرت بگیره
به جای اون دورانی که یه ایدئولوژی اون وقت بود میگه اصلا اون طرف اصلا حرف نشنو هیچ از این تو کمونیست بودی بقای حرفی غیر کمونیست رو گوش دادی یا چیز مثل گناه کبیر مرتکب شدی مسیحی شما همجوره الان تو اسلام هم اینا هم الان یه دونه از این به اصطلاح میره مکتبی توی جمعه خدا نکرده گوشش چشمش به یه نوشته گفتاری که از یه چیزی که اون از خود نمیداند بیاخته مثل که بزرگترین گناه ها رو زمین مرتکب شده خود جاهای دور همچه جامعه جریان فکر وجود ندارد یک دیوارهای بلند و سانسور درست میشود و حجابهایی که همه اون حجاب میشه کسی کسی نمیده و دموکراسی میمیره اگر جریان اندیشه توش نباشه این قواعدی که اونها پیشنهاد کردن حالا اونا که این پیشنهاد رو می کردن در آغاز قرن بودن و قواهی خوندن بعضی هست امروز میگن وقت میشن به اونایی که در آغاز قرن میدیدن که این حرکت دموکراسی میاد به جایی میرسی که اسمشون بسته و اینا که این قواهی که دیدید هم اون قبلی ها دیده بودن هم بعدی ها دیدن حالا میرسید به یک چیزی که اون قبلی ها و این جدیدی ها رسیدن بهش که خب همین قواعد چطور این چیزهای با مثلا مربوط قابل آزمایش هم بود میشد بودست و اجراب دیون چی نجه میده میشد تو یک کارگاه امتحان کردید اگر شرکت بودی بقیه رو تو کار بهتر میشه و بدتر میشه چطور نجاشتیم اصلا این تجربه هم نجاشت بشه بقیه کجا رنج بود اونا آمدن میگویم به این که مثلا از اون عقبیات دو تا همون دو بود دو دسته رو آوردن اینجا یکی اونا رو از غرب به اسم اوستروگورسکی همین که به اصطلاح دموکراسی عذاب سیاسی رو نوشتن یکم گاندی از اون بر این از آقای گورسکی اوستروگورسکی ببرشن حالا در اسم خیلی چی نشن میگوید که ما یک باور داریم که این باور اسمش هست سندیت اسپریت میگوی اصلا این اسپریت ذاتاً در ذاتش سندیت با این سندیت مشکلی که ما میخواییم حل کنیم اسمش هست مشکل دموکراسی رابطه حزب با انسان رابطه حزب با قدرت حل نمیشه و انسان حل نمیشه این تنبیت دو تا تمایل درست میکنه در خود احساس یه تمایل انسان رو میکشه به گذشته وقت میکنه یه تکون نکنه همی خوبه اینجا بمون یه تمایل میکشه رو میبره به طرف آینده و این داخل خود انسانی محل دعوای متلقیان و محافظه‌کاران و منتره مثل میگوید حالا چه کنیم که از این مشکل بیان بیرون پیشنهادی که مثلا بگید که باید از این سمویت به چه تبدیل آمد بیرون اون رو نمیدون ولی یه پیشنهاد هم به اصطلاح بازم میدون یکی همین بود که قبلا گفتم آزادی رو بگذاریم جای قدرت به عنوان هدف چیز فعالیت سیاسی خود عثمانی از احزاب سیاسی حق ندارن برای رسیدن به قدرت فعالیت کنن باید بهش ممنوع کرد اونا فقط حق دارن درباره آزادی فعالیت کنن جامعه برای اداره امور آزاد اشخاص دارن به جامعه خودتون معرفی کنن جامعه هر کس خاص انتخاب کنن هر باید که کارش بگذاره برای نصرات و سیاست دعاست میده این استقلال خب با این کار انسان عضو جامعه دموکراتیک یک آی استقلال سیاسی رو دست میده همه این کافی نیست باید یک استقلال روح هم به دست بیاره یعنی چه یعنی این که رابطه که رهبران میگیرن و حتی خونه که به آقاچون رو پیشتار کنن به جامعه برای رسیدن به قدرت حالا حضور که گفتیم اونها فقط باید آزادی کنن های دیگه یعنی میگن ما انتخاب کنیم ما برای تو مورده میگه این باید به اون مردم بتونن حرفای اینا رو بسن کرد به این حرفایی که اینا برای مردم میزنن باید قابل سنجش باشه از ناهی اونا
چون هرچم میزنه به نظر من این مقدار خیلی دقیق متوجه شده. میگه شما برای چه حرف میزنی؟ میگه اوان هم درست؟ این حرفی که میزنی تبریک میکنی؟ تبریک میکنی که اون بفرمه به طور عزیزه دیگه. پس حرفی که میزنی باید اون به طور بذار به عمل ببینه که این نتیجه که تو میگی میده یا نده. مثل این که کسی میره پیش دکتر نسخه بخواد، اگه این نسخه بده او بره بودش که این نتونه اجرات کنه، این بگو نمیدن آقای پزشکی که یه اسم دیگه این بگذارن به احتمالا دیوانه این میمانه یه چیزی بهش میگن، اما اینکه پزشک رو میگن و اینکه مبتر نسخه نوشتی نسخه این برد بتونه اجرا کنه دیگه، اگر نمیتونه اجرا کنه پس نسخه برای این نمیشتی. آدم سیاسی هم به جامعه وقتی چیزی رو پیشنهاد میکنه باید جامعه بتونه اینه امتحان کنه ببینه که این میزانه یا نیست، تجربه به تجربه بیاره، قابل تجربه باشه برای اون. میگه اگر این کار رو بکنی هم رو مستقل پیدا میکنه، هم اون طرف حقوق بازی و زبان کلک ملک من بیان چنین میکنم بهش میکنم، این بازی رو میذاره کنار، میگه فکر میکنه به مردم حرف معروف میزنه و بزار تو جامعه پیدا نمیشه، کم میشه. و این لازمه شده است که بزار مطلب سومی که اون میگوید آرمانها که به اصطلاح انسان با آرمان به دنیا میاد و با آرمان هم از دنیا میره، زندگی انسانی بدون آرمان مثل این است که وجود ندارد، نمیشود انسان تصور کرد بدون آرمان. حالا این مذاهب آمدن گفتن که آرمان بردن دنیا، تو این دنیا هر غلطی میخوان هر غلطی میخوان سر انسان میارن میگن باداش در اون دنیا میگیری، برو اونجا تا بسرسان تو دنیا میرسی. دموکراسی آمده میگه نخه رنسانس و بعدم دموکراسی آمده رو دو نخه، ما تو همین دنیا آرمان های عدف های هستم که میشه در طریق یک کارهایی بونه رسید، پس آوردن تو این دنیا. و خب این شیوه یکی از طریق انقلاب، یکی از طریق اصلاح، این شیوه روش هایی که پیشنهاد میشه در واقع روش هاست که جامعه به اونها در طریق با اون روش ها بتونه به اون آرمان ها برسه. اگر آرمان ها نباشن نه روش سیاسی هست، نه اصلا علم سیاسی هست، نه فعالیت سیاسی هست، هیچی نیست، تحصیل هم اینا هر وقت هم مثلا به قرم روی چنان که اقتصاد هم کسی آرمانی نداشته باشه به دیوانت رو به دنبال اون کار نمیده، خصوص که از سیاست، چون بقیه آرمان های دیگه هم در قلم روهای دیگه هم موکول به این که از نظر اداره سازمان جامعه به ترتیبی بشود که انسان ها بتونن به بقیه آرمان هاشون برسن، پس آرمان نقش اول رو پیدا میکنه. و این میگوید به این که بعد از اون چیزا دومی نیروی محرکه در مردم سالاری است. خب حالا چه کنیم این آرمان ها رو؟ میگه شما میتونید بیاید به جامعه یا آرمان هایی بگی که خیلی عالی و قدر این جاذبه داشته باشه که مثل فرسون آقای هیتلر آمده میگه این آلمانی میکنم عباب دنیا فضای حیاتی اون نژادهایی پس چرد دارم زمین خدا رو خود کنم، باید زمین خدا باید مال نژاد برتر باشه، از دید یک نژاد پرست این عالی ترین هدفی که اون نژاد عالی حاکمیت پیدا کنه در بقیه. حالا همین رو این آرمان رو اگر جامعه بتوانه بیاره به پای تجربه بگه خب آقا این اگر این بخواه عمل بکنی میشه چی؟ اگر اول از این آقای ایتر میپرسید خب آقا ببینیم مثلا این یک دو سه چار این پیاده کنیم میبینیم که این آرمان شما ای واقعیت پیدا کنیم میشه چی؟ احتمال داشت که تو ازدام این فاشیز نیفته یا اون یکی آقای لنین و استالین کارگران جهان مستقی شدید دوره دنیا رو میکنیم گی طبقه بهش انسان کتاب اون کتاب انسان جامعه خود شهر بود خود بود که همه از مخبور است در آینده تحقیق پیدا دارن و سال بعد ما به تفصیل میرسیم به بس خیلی چیز دیشب تمام کردنه بسنات همین زبان آم بفریم یکی از مشخصات شنید این است که این فرگوت که همهش محبول است در آینده تحقیق پیدا دارن و سال بعد ما به تفصیل میرسیم به بحث خیلی چیز دیشب تمام کردنه
قسمت همین زبان عام فهیم. یکی از مشخصاتش همین این است که این زمان تجربه همیشه در آینده است و موکول است به یک تحولی و همیشه خارج از نام شماست. دیگری باید رو انجام بده در نام شما، یه قدرتی، یک حزبی، یک دست غیری خود انسان هم نمیتوانیم انجام بده. برای این روز اول بودنه که آقا این آرمانی که من نتونم خودم از طریق رشد به اون برسم آرمان نیست، اون حرف فریبه است. در دموکراسی ها این تمایلات افراطی به وجود نمی آمدن، پس راحتشون بود، راحتشون بود. برای این که این آرمان ها به اصطلاح وسیجه فریب نشدن به عکس نیروی محرکه عظیمی که هستن باقی بمانند، جامعه محتاج یک نظام ارزشی است، نه بر اساس مردم سالاری بر اساس انتخاب، که بر وقت مردم سالاری بر اساس مشارکت. چرا؟ برای اینکه اون ارزش ها در متناسب شدن با اون جور مردم سالاری که همه در مسئول باشن، همه شریک باشن، همه تمام نشده ارزش، یک مراقبت عمومی بیشتری پیدا می شود در مورد رابطه بین انتخاب شوندگان و انتخاب کنندگان، که معلوم می شود این طریق هایی که گفتیم داده بشود. و غیر از این، این که بنابرای ترس نباشه در جامعه، در مردم سالاری باید کوشش کرد که ترس در جامعه بیاد پایین، برای که خیلی راحت اونی که مخواب فریب بده می ترسونه. این که تکون بخوری ایران پاشیده، پاشید به قول مولوی ما و از پیغمبر ما با لا اله شروع کرد دیگه، لا اله الا الله با نه، و با مولوی که میگوید که مثل حرکت اندیشه با نه شروع میشه، که الان دکارت از او گرفته یا نگرفته آقای محمد تقیه چیزی میگه گرفته، اینا همه از این گرفته، فهر هم نگرفته باشه و هر اون مقدمه بر اینا تا برسد به آقای سرد ساعت که خب نوزد در دیالکتیک به صلاح عمل میکرد، دیالکتیک هگلی بلاخره رسید به بنبست، رسید به بنبست موند، گفت خب اگر این اندیشه خودش دیالکتیک به صلاح گرفتر اون جهد تضاد این چجوری میدن به بیرون چه خبره. فرض کنیم که این ماشینه، حالا اون وقت کامپیوتر هم نبود البته، ساعتشون حرف نمشته، حالا کامپیوتر هست، باید کنی کامپیوتره، خب کامپیوتر باید برنامه رو بدی، تازه شما از بیرون یه چیزه رو دروب بدید و بر شما بخونه، خودش دیگه نتونه برای بیرون دنیا چه خبر این بچه رو اون بچه بعد تو بیستر از این اصلا امتحانه بیاندیشه، مگر خب اون برنامه که شما بهش دادی خوی جد. اما این بابا این که اندیشه که خودت میگی دیالکتیکی اصلا میگه آزادی، این چجوری رو ذهنش میده آزادی؟ بقوله شاعر ذات نایافته از هستی بخش که تواند که شاعر هستی بخش، این آزادی است که آمد و به این نتیجه رسید که انسان این توانایی داره که یک وضعیتی که در اون هست به این برسه، به این که مثلا کارگر قرن 19 اروپایی با اون وضعیت فلاکت و این که زندگی میکرده برسه به اینجا که آزم این زندگی قابل انسان نیست، این وضعیت قابل زندگی نیست، نمیخواهم اینو. همین نهی که میگوید این نه آزادی است، برای اینکه با این نه او خودش از اون جهر رها میکنه، خارج میکنه، در اون جهر نظر میکنه، بعد از تغییر او میاندیشه. با این نهی که حرکت اندیشه و بعدش حرکت دست و پا و حرکت اجتماعی وجود میاد و آزادی هم نه. خب حالا پس این جامعه بخواد الان جامعه ایرانی بخواد از استبداد این موجود بیاد بیرون، شما بخواهید که دائم رو به ترسونی که های تبریر بکنه چنین میشه اونجا، خب این هم نه عزیز وجود نفهمد حالت نه که این وضعیت باید آمد بیرون، این نه بگر این وضعیت، شما بخواهی که جامعه حرکت کنه بره به طرف مردم سالاری بجای ترس باید روش اجاعت بید. اگر نظام شما مردم سالاری است، این آدم میگوید اون توی مردم سالاری هم اونهایی که بخواهم
زود به قدرت برسن یا بیشتر به قدرت بمونن کاش اینی که مردم به دست اومد. همین فرانسه که چپ احتمال پیدا کرد که بیاد رو کار، یکی روی از اون چیزا داشت مریض میبرن میاره آمبولانس از آن گرفته که اگر چپ بیاد این مصادره بند کرد. همچه ذهنیتی راست در چپ فرانسه درست کرده بود، در مردم فرانسه درست کرده بود که اگر این چپ ها بیان رو کار دیگه مالک هیچی نیست و با این ترس حکومت میگرد. حالا میزنان مردم این ترس ها رو یک هیچی معنی شد که نه این چپ بیاد اونایی که دارم بازشون بدارم نیشه این نگاه میشه. ولی به هر حال در مردم سالاری و هر وقت که شما بخواهید در یک جامعه تحولی به وجود بیاد، تحول مطلوبی و بی خطر، باید ترس رو کم کنید و شجاعت و قوت دل رو زیاد کنید. توی قاضی عمومی بعد دیگه از پیشنهادهایی که ایشون میکنن بحث آزاد رو که میگوید این سنگ پایه مردم سالاری است و وسیله اصلی است برای از میان برداشتن دو تا استبداد، یکی استبداد رهبران بر مردم، یکی استبداد اکثریت که یک چیزایی مثلا عمومی و هیجانی مردم در مردم است و یکی فقط بتون از دست بیان میکن. حالا که این بحث آزاد باشه چون زبان فرید از دنیلی به مردم به طور تجزیه و تحلیل جز به جز میفهمن چی به چیه، این خطر این که با زبان فرید بشه و احساسات هیجانات مردم رو برانگیز و به اصطلاح دلخواه قدرت رو پیش برد، این از بین میرود. یکی دیگه از چیزایی که ایشون میگوید این به اصطلاح فرمالیزمه، یعنی رفتار سوری میگوید کار حزب اینه که همه یه دست میکنه تو اعضای حزب یه جور فکر کنن و یه جور بگونن یه جور بیان بشن اینا. این خطرش این است که میشن دست به دسته های یک شکل تو میگاه میگوید تو خیابان زنده تا از حرکات اشخاص میشه فهمید چنین عضو حزب کمونیست از سوسیالیست گلیست نمیدونم لیبرال اینجور شکل میگه و این شکل گرفتن ها این خطر وجود میاره که جامعه انسان به هر مسئله از این چارچوب ذهنی که داره نگاه میکنه، حالی که باید که بخواد آزاد بیاندیشه و دموکراسی واقعیت پیدا کنه باید از این وحدت سوری بیاد بیرون. خب چجوری بیاد بیرون؟ به این ترتیب که در درون احزاب یک اخلاقی حاکم میشه و به اصطلاح ضابطه جای رابطه میگیره و بنابر این باشه که انسان ها با پرسجو موافق یا مخالف یک نظری بشن. اصطلاح حفظ میشه کانون خودش یک جایی که در اون کانون انسان ها با امنیت هم با نظری اون حزب آشنا میشوند بلکه برخورد میکنن با نظری های احزاب دیگه بکر احزاب بتوانند حتی این همون بحث های آزاد که با هم تشکیل میدهند با هم بحث های آزادی بگذارن که افرادشون در این بحث ها بتونن شرکت بکنن به جوری که انتخاب ها انتخاب هایی باشه که فرد به طور مستقل اونها رو انجام میده و این به اصالت فرد نظیر اون اصالت فردی که انسان هیچ حکوز میکنه نیست، این درست همون اصالت فردی است که مردم سالاری بهش احتیاج دارد. خب پس به این همه این حرفاری که شنیدید میرسه به اینجا که پس حزب چی هستن و یه تعریف جدید میخواد از حزب که جواب بده به اون ضوابطی که تا حالا بخش مردیم آمدیم اونو به این صورت پروبله میکنه. میگه هر جامعه ای از انسان ها که متحد می شوند تا کوشش های مشترک خود را در خدمت منافع ملی بگذارند. چه می شه هست؟ و این البته بر اصل راهنمایی که همه اون اصل راهنما می پذیرند. خب حالا میاد اون اصل راهنما باید وجدان هر شهروند بشه هر شخص بشه و
راهنمایی رو در پندارش، در گفتارش، در کردارش میشه. در حس و در جامعه اصل این که من چون عضو فلان حزبم به من رأی بدهید، این باید به فکرش به جاش بده، به این که من چون لایق فلان کارم در از اون کار خود رو داوطلب میکنم. دو این که قانون برای همه یکسان اجرا بشه، هر دسته بیان اون کار فرق نکنه که اگر آمدن به نفع خودشون به زیان به زیان، نه برای همه یکسان اجرا بشه. سه این که حس دوام خود چه دست بده، حزب با دوام یه مزاحم دموکراسی است. حزب باید برای هدفهای معینی وجود بیاد و این هدفی که بهش رسید این رو دنبال کنه دیگه، باید برای هدف دیگه باید یه هدف دیگه وجود بیاد. خوالا عرفت همه اینا رو گیرد برای هم باید دارم میگرد این پیشنهادها رو کردن من که من اینجا رو و بالاخره رابطه مثلا وحدت توحید او میگوید که و این هم حق میگوید در استبداد از وحدت صحبته، همه باید یک جور فکر کنن، یک جور عمل کنن و مطابق یک رهبری راه برن. در مردم سالانی از در توحید یعنی به صورت تمایل های مختلفی وجود دارن که میل میکنن به اشتراک. حتی اگر همون مبادله که گفتیم مبادله معارف و اینها، اگر شما در درون یک حزب هم عکس رهبر رو برداشتی، عکس توحید رو گذاشتی، پذیرفتی که عضو دیگه یک انسان مستقله، نه یه حزبی که باید تمام چیزاش فارغی باشه، کارا و زندگیش فارغی باشه، موجود مستقلیش که باش به شما این فرصت رو میدهد که دائم بتونید باید مبادله اطلاعات و معارف اینها بکنید. و بالاخره این که باید این عصد هدف بسیده را مشروع میکند به کلی رها بشه، نه تنها باید هدف با مسیله بخوانه، بلکه میباید هدفی که انتخاب میشود تابع یک ضوابط اخلاقی باشد. این آدم بعد آمده برای این که این چیزایی که گفته تحقق پیدا بکنه یه رشته پیشنهاد میکنه. یکیش این است که اختیار و مسئولیت همیشه تو هم باشه در تمام سازماندهی جامعه از بالا تا پایین، اینجور نباشه که آقای وزیر تمام اختیارات با اوست، مسئولیت ها پخش بین اعضای سازمان اداری که او تحت امر اوست و اوست که به هر کس مسئولیت میده اختیار تصدیب شن میده با خودش، نه باید هر کس اختیار داشت مسئولیت هم بهش داده بشه متناسب با او. کاری که من خودم در ایران انجام دادم در جایی که میتوانستم از جمله در ارتش. نقش مردم در مردم سالاری ها در حال حاضر تشویق و تنبیه، اونم چه وقت انتخابات به یه حزب رأی میدن به یه حزب رأی نمیدن و حزب هم شدن به صورت سگ پاسبان گذر. این نقش و نقش تنبیه و این چیز رو که به اون ترتیب جامعه انجام میدهد، این باید که بتوانه در اون چی که به رهبران و احزاب مربوط میشود این رو چارچوب یه دفعه شو مستمر بکنه. خب این میشه در واقع به این ترتیب در میاد که از اون طرف اگه کسی انتخاب شده بود که موافق اون چی که مردم رأی دادن عمل نمی کرد، هر دور جامعه به صلاح بخواد که چاشو بدونید دیگه. حالا این رو حدودن انجام میدن، نه همیشه ولی گاهی که در دیگه میبینه به کلی زمینه حزب حاکم خیلی زمینش خراب تو جامعه، انتخابات تجدید میکنه، اما به صورت یک چیز نظام یافته نیست و از دیگه به اوضاع احوال داره. این میگه نخیر این به یه دوایی پیدا کنه، دوانی پیدا کنه، معلوم میشه که آقای نماینده که تفته تو مجلس دارن که این کار را انجام بده و نداده در سطح کشور، این به توان جاشو بده بگیری به کسی دیگه، شش سال آقا اونجا باشه هر قلط خواست بکنه اینجا نباشه. خب بعد در سینه در بارد رهبران
میگه باید تأثیری تو جامعه باشه که رهبران طبیعی تو جامعه پیدا بشوند، نه اشخاصی که اینا در رابطه با قدرت شخصیت پیدا کردن و موقعیت پیدا کردن. حالا چجوری رهبران طبیعی هم چه؟ چجوری رهبران طبیعی پیدا بشوند؟ میگه الان شما بخواید تو جامعه همین فرانسه یه استعداد جوان بخواد یارو، اگر رهبران حزب موافق نباشن یه چند تا از اون چیزایی که دم همیشه اینجا پشتشون پنهانه شما آقای میگرن همچه که کلش داره تو گردنش، میبینی که بعد مدت دیگه از سر صدا افتاد تمام. الان تو همین حزب گلیس این چند ساله چند تا جوان ها خواستن بیان رو خوردن از اون که رفتن گرفتن از ایش الان دیگه صحبتشون هم میشه تمام شد. تو چقدر همیجور نه این باید که یک مجالی باشه در درون اعضا در درون جامعه که از طریق عمل خودش رو بتوانه به جامعه خودش رو بشناسونه، نه از طریق حس و یا گروهی که این با نازد و بنده رو برازه نماینده گروه یک گروه قدر مدار نباشه، نماینده جامعه باشه و جامعه رو در عمل ببینه و او رای بده. میگن امریکا از این نظر هنوز از اروپا وقت بهتره، جامعه نقش بیشتر داره در اون زمین. یه کسی دیروز این کسی نمیدونست که کجاست کیه مثل این آقای کلینتون آمد شد رئیس جمهور، همچیزی تو فرانسه نمیشه، کلینتون تو فرانسه نمیشه، باید استخوان خود کرده باشه تو تمام اون مثلا کلاس سیاسی این رو قبول کرده باشه. نه نمیگذرم خیلی خوب یکی دیگه از کارهایی که میگوید باید برقرار بشود این که هیچ رهبر سیاسی حل نداره خودشو در پس پرده حس بپوشونه یا به نام حس مسابقه حس توجیه کنه کاراشو. حالا شما میگه که گاهی میاد مثلا رئیس جمهور میگه من برشوان یک نفر خود رو در برابر جامعه برای این جهته که میگه نه این من آوردن مساله حزب و فلان، نه من هم این لحظ فرانسه مزدهت من مزدهت فرانسه این حرف هست حرف ظاهریه، ولی میاد از این انتقاداتی که از اول قرن بوده تو جامعه فرانسوی در اروپایی که این به اصطلاح قرد بخواد بکنه رابطه سازمان سیاسی رو با شخص و مسئولیت سیاسی تو در قرار جامعه میپذیره. انتخاب کنندگان هم میباید که امر عمومی رو مثل امر شخصی خودشون دوست بدارن و مسئلات خودشون بدونن، نه این بخیار کنن که این یه چیز سانالیست. میگوید به این جامعه اگر جامعه رسید به اینجا که رای دادن و شرکت در امور عمومی رو یه چیز سانالی ظاهر بیفایده اتا تشخیص داد، این معلوم میشه باید دموکراسی بیماره، برای که خب منابع انسان به طور طبیعی میتونه که اگر نظام اجتماعی مناسبی وجود نداشته باشه اول اون منافع شخصی اوست که زیان میبینه. اگر این رو درک نکرده این معلوم شه اون سیستم از نظر تعلیم تربیت سیاسی خوب عمل نمیکنه، یک دو این که یک وضعیتیست که طرف میبینه مثل که رایش جای خریدار نداره و مسئله بده نده فرق نمیکنه، جایی بده این دسته میاد اون دسته میاد، فرقی تفاوت به این نانش. حالا اگر یک انتخاب وسیع‌تر بود و اون طرف میدونست که رأیش مؤثر است و اون همون فرهنگی که گفتیم پیدا میگرد، این میتوانست زودتر نتیجه بگیره. خب میگه همه ما که گفتیم موکول به اینه که یک روحیه اجتماعی وجود داشته باشه، اگر اون روحیه اجتماعی وجود نداشت یا ضعیف بود منتره افتاد دموکراسی کمیتش لنگه. در حال حاضر به اون اول قرن دیده ها اون وقت گفته گفته بنزین بدتر هم میشه باید که انجورم شده این اعضا اون روحیه جمعی رو اون فکر جمعی رو که دموکراسی از بر اساسشه ضعیف کرده، برای که اینا اینقدر اولا در تضاد با هم قرار گرفتن اینا رو اینقدر مقدم کردن که اون که آزادی فرض به برمایید و این که رشد عمومی و این چیزایی که عمومی است مال همه است، اینا در دید افراد
رفعه جاش داده به اون تبعیت گروهی و اون نظری که در نظر پیدایت سیاسی که ضد اون یکیست به صورت تضاد ها آمدن جلوه جلوش رفعه افته نهد و این تا وقتی که عکس نشه رابطه دموکراسی در خطره. اگر شما میبینید که اون وقت گفته بود که خطر این پیدا بشه، حتی اینه چی دم گفته اینه که خطری که دموکراسی رو تهدید میکنه اینه که تضاد ها بیاد جلو اشتراک ها رو عقب سانری بشه، اگر اونجور شد این دموکراسی خطری هست که پاشید بیاد دار، چون اون میاد و نماهنده تضاد کامل دیگه. من میام اونی که غیر من هست حرز میکنم، اون یه جلو و عکس باید کرد که این چه هم امروز دیروز این آقای سابرابین رو در اسرائیل، یک اسرائیلی برای اولین بار در تاریخ نیم قرن اسرائیل زده، این گفت از باب چاکن تایچاست. اینا توی دنیای اسلامی به اصطلاح انتگریز پروری و افراطی‌گری پروری رو نکرد، بانیش اینا بودن و از اول بعد از انقلاب ایران رو راه انداختن، چون فکر میکردن اون افراطی ها که بیان اون جامعه ها رو از جامعه عرب رو فلج میکنن و بی اثر میکنن، اینها دولت ها میشن ضعیف، آقایین راحت میتونن بر اونها حاکم بشن. قابل از این که تونم این بلایی که نمیشه به جان دیگران بیاندازی به جان خودت روزی نرفته، در اینکه میگن این منطق جلسه، خب چرا اسرائیلی نه؟ فرای اشتران خود مزه شده فهم این امیدواریم که این درست بجارم برای عموم ملت های منطقه که هر که از این راه ها رفت و این چاه رو کند بالاخره میفته سوشن این درست بود سفت و سوز نداره. حالا اون وقت دیده بود که شما هی زیاد بگیری توی جامعه آقای ملت علی رژیمه بدبخت بیچاره ایران بزن این همه شب و روز تو تضاد میبرانی با اینکه اصل دین ما توحید است، همینی که میبینی اون میرسه به بلای جمع خودش، هر روز توی سرسر یه تضاد دیدن میاد. حالا تازه ترینش همینه که آقای انجمن اسلامی چیچی مکتب فلان تو خود اون رژیم دیگه دعوت میکنه این در دسته دیگه که میره در اون سخنرانی به هم میزنه و فریاد میزنه من این بچه ها چیست بلاخره این هم میرسه به احمد، هر روز باید یه دسته رو بگیری تا تو خود پریروز آقای چیچی مقام اطلاع بابان گفته که یک شبکه وسیع گرفته بله تمامی نخواهد داشت، برای اینکه خود تو این برای رژه در این حروفه همین چیزا رو میپرداره دیگه. شما که میگن از قدیم گفتن که قهد به کسی کاش که به صبح نمیگه چیزه که تو این قول مولوی خون خون نمیبره که حالا این آدم هایی بودن تو قهد خیال میکردن نه جب جب یک بین میبره دیکتاتوری پروتاریا میبره دیکتاتوری برجوازی میبره میشه بهش خود دیدیم که چه عذاب در آمد منشو تر با مولایی بوده خوب خوب نمیدن جهر جهر نمیدن بله این هم باز اون رویه جمعی وقتی که شما اشتراکات رو بدی جلو و تعداد ها و اختلافات رو بدی عقب اونها رو بکنی سامدی اونها مکنه به اون کارهایی که ما گفتیم از قول اونها و شما شدید. حالا برم بیامد میگه آقا گاندی دیگه مردم سالاری و توحید معنوی در دولتی که درگیر نزاع فقیر و ثروتمنده است جایی پیدا نمی‌کند. چگونه حل کنیم این مشکل رو؟ میگه حلش به قهر نیست، حلش به اقناع است. ثروتمند را قانع کنیم از طریق تعلیم و تزکیه و فقیر را قانع کنیم از راه اتکای به نفس، تربیت و تعلیم که اتکای به نفس پیدا کنه او گذشت کنه این بر دستورش توانایی های خود بیفزاده برسن به یک کار و برای این که همش در مثلا پند اندرس
به تنهایی به نتیجه نمیرسد ما میدانیم، فرق باید که به قدرت را تا ممکن است غیر متمرکز کنیم. میگوید اما اگر ما برویم به سراغ کثرت‌گرایی، این رو به مطلق میل بدیم، فساد مطلق میآورد، چون دیگه تضاد همون بلایی میشود که بالاتر شهر دادیم، دیگه فرق هم با فرق نمیشه سازن کرد و مردم چلالی کارشو به فساد میکشند. پس باید که این جاشو بده به توحید. به معنایی که به چه معنا؟ به معنای چندگانگی تمایلهای ناشی از محدودیت معرفت انسانی ما. چون ما انسانی معرفتمون محدود است، پس باید مشق کنیم به توحید، یعنی مبادله کنیم معرفت هم رو با هم، نه چما کنیم معرفت هم رو برده هم اون را به دیکی میگه الان هست این است که هر کسی معلومی داره اون سر موزنه و اون زلط شدن بر دیگری، این بر طبق هست که شد گرایی بر طبق هست که توحید، نه این معرفت سر باید بده به دیگری، اون معرفت چه بده به این جوتایی معرفت جدید پیدا کنن کامل تر. در این بیان مطالبی که میگوید این بیان رسوله قرآن رو داره و جامعه بدون طبقات و بدون دوده عروض رو میگوید حالت آنارشی رشیدیست. آنارشی به معنای همین که دولت نیست و قدرت نیست دار هر جمعه مناسب است که به طور خودجوش داره میشود. میگه این آرمان خیلی عالیست اما در شرایط فعلی عملی نیست. پس ما باید که آرمان عملی جانشین این بکنیم. اون آرمان عملی این است که ما بیاییم به اصطلاح تا ممکن است این قدرت دولت رو منتقل کنیم به واحدهای اجتماعی روستایی دموکراتیک یا شهری دموکراتیک و غیر متمرکز. درست؟ به جوری که دولت یک حالت رهبری عمومی این چیزها رو پیدا کنه، نه یک قدرت قهاره. این هم بیان آقای گاندی. پس ما به اینجا راهحلهایی که اونها پیشنهاد کرده بودن از اول قرن تا امروز در غرب و شرق جانبداران دموکراسی پیشنهاد کرده بودن، اینها رو دیدیم. حالا در جلسه بعدی انتقاد میکنیم و در اصل توحید راهحلهای پیشنهاد میکنیم.